سلام، من اطهر هستم، شف هالستیک و اینجا استودیوی اطهرز مطبخ، همچنان از استانبول زیبا. اینجا هستیم با اپیزود جدیدی از سرای عثمانی. دیگ ینیچری ها، وقتی آشپزی هویت یک لشکر می شود. در یک حیاط سنگ فرش در استانبول چند قرن پیش، میان صدای قدم‌های سربازان و شعله زغال، یک دیگ بزرگ فلزی آرام آرام می‌جوشد. بخار سفید از لبه‌های دیگ بالا می‌زند. سربازها دوران می‌نشینند. آشپزباشی یک ملاقه را داخل دیگ فرو می‌برد. این فقط یک غذا نیست. این دیگ قلب یک لشکر است. لشکری که پرچمش، نمادش و حتی زبان سیاسیش دیگ بود. ینیچری ها. سپاهی که اگر دیگشان واژگون میشد، تمام استانبول میفهمید که طوفان در راه است. امروز درباره این لشکر حرف میزنیم. لشکری که با قضا تعریف شد، با قضا متحد شد و با قضا شورش کرد. بخش اول، تولد یک لشکر از دل هویت تازه. ینیچری یعنی سپاه نو. این نیرو در قرن 14 شکل گرفت. اما داستانش از جایی عمیق‌تر شروع می شود. دوشیرمه، پسران مسیحی بالکان که در کودکی جمع‌آوری می شدند، به اسلام می پیوستند و در مدارس نظامی بزرگ می شدند. آنها خانواده قدیمی نداشتند. ریشه‌ای که به گذشته وصل باشد نداشتند. پس باید یک هویت تازه ساخته می شد. هویتی که آنها را تبدیل کند به یک جماعت منسجم، یک قوم جدید زیر پرچم سلطان. و نقطه آغاز این هویت سفره مشترک، غذای مشترک و دیگ مشترک. بخش دوم، دیگ، پرچم آهنی ینیچری ها. در ینیچری اوداسی ها مرکز هر یگان یک چیز بود: کازان، دیگ بزرگی که روی آتش ثابت قرار داشت. این دیگ فقط ظرف غذا نبود، پرچم یگان بود، هویت بود، سوگند بود، لمسش قداست داشت. فقط آشپزان مخصوص ینیچری ها، آشچی باشی ها و دستیارهایش اجازه داشتند نزدیک آن شوند. سربازها باور داشتند تا زمانی که دیگ ما بجوشد، ما یک یگان هستیم. غذا آنها را نه فقط سیر می کرد، به هم می چسباند. حس خانواده‌ای تازه ایجاد می کرد برای مردانی که از خانه‌های اصلیشان خیلی دور بودند. بخش سوم، غذاهایی که یک لشکر را می ساخت. خوراک ینیچری ها ساده اما سنگین بود. هدفش قدرت بدنی بود، اما در عمقش هویت جمعی را می ساخت. غذاهای رایج مانند یحنی غلیظ پر از گوشت و پیاز، کاوورما، قرمه عثمانی از گوشت با استخوان، بلغور و گندم، سوپ‌های سنگین، نانهای تخت مناسب برای میدان جنگ. گوشت هر روز از قصابخانه سلطنتی توپکاپی می رسید. سهمیه روزانه داشتند و اگر این سهمیه دچار مشکل می شد، یگان به سرعت عصبی می شد، چون دیگ یعنی زندگی. آشپزباشی‌های ینیچری جایگاهی عجیب داشتند. گاهی حرفشان از بسیاری فرماندهان بالاتر بود، چون آنها نگهبان دیگ بودند، نگهبان هویت لشکر.
بخش چهارم، دیگ واژگون، لحظه‌ای که تاریخ می‌لرزید. یک تصویر نمادین در تاریخ عثمانی وجود دارد. کازانین دورلمسی، دیگی که برعکس روی زمین افتاده. اگر این اتفاق می‌افتاد یعنی اطاعت تمام شد. یگان شورش کرده و استانبول باید منتظر آتش و دود باشد. اما چرا ینیچری‌ها دیگشان را واژگون می‌کردند؟ چرا اعتراضشان سیاسی نبود بلکه قضایی بود؟ اینجاست که باید دلایل شورش‌ها را بشناسیم. بخش پنجم، چرا شورش؟ دلایل واقعی دیگ واژگون. دلیل اول، مخالفت با اصلاحات نظامی. عثمانی در قرن 17 و 18 با ارتش‌های مدرن اروپا روبرو شد. سلاطین می‌خواستند تفنگ‌های جدید وارد کنند، تمرینات اروپایی اجرا کنند، انضباط غربی ایجاد کنند، یگانهای تازه مثل نظام جدید بسازند. اما ینیچری‌ها این را تهدید مستقیم می‌دیدند. اگر ارتش مدرن شود، ما دیگر ستون قدرت نیستیم. تاریخ نشان می‌دهد هر وقت بوی اصلاحات آمد، دیگ روی زمین افتاد. دلیل دوم، تغییر در سهمیه قضا یا حقوق. در میان تمام امتیازات ینیچری‌ها هیچ چیز به اندازه حق قضا حساس نبود. گوش دیر برسد، کم شود. سهمیه نان تغییر کند. آشپزباشی عوض شود. رانت‌های اقتصادی کم شود. نتیجه، دیگ واژگون، چون برای آنها دیگ مساوی بود با زندگی یگان و هر توهین به دیگ توهین به جماعت. دلیل سوم، دخالت سیاسی. وقتی یک لشکر تبدیل به دولت می شود. ینیچری‌ها کم کم فقط سرباز نبودند. بازار را کنترل می کردند. در سیاست نفوذ داشتند. گاهی وزیر اعظم را تغییر می دادند. گاهی حتی سرنوشت سلطان را. وقتی تصمیمات سیاسی خلاف منافع آنها بود، باز هم دیگ واژگون. واکنش به نظام جدید در زمان سلطان سلیم سوم. سلطان سلیم سوم ارتش تازه‌ای ساخت، نیزه‌داران جدید یا نظام جدید. این ارتش قرار بود جای ینیچری‌ها را بگیرد. ینیچری‌ها این را خیانت دیدند. قیام کردند و سلیم سوم سقوط کرد. بخش ششم، پایان دیگی که قرنها جوشیده بود. در سال 1826 سلطان محمود دوم اصلاحات بزرگتری را آغاز کرد. ینیچری‌ها دوباره شورش کردند. اما این بار قدرت دولت بیشتر بود. واقعه خیر اتفاق افتاد. یکی از مهمترین نقاط عطف تاریخ عثمانی. ینیچری‌ها منحل شدند، پادگان‌ها بسته شد، دیگ‌ها خاموش شد و نمادی که قرن‌ها قدرت داشت به یک باره به تاریخ پیوست. در میان تمام نمادهای ارتش‌های جهان کمتر چیزی به اندازه یک دیگ اینقدر سیاسی، اینقدر احساسی و اینقدر تعیین کننده است. ینیچری‌ها لشکری بودند که از دل آشپزخانه جمعی ساخته شدند. با غذا هویت گرفتند و با دیگ واژگون شده سیاست یک امپراتوری را تغییر دادند. غذا میتواند سیر کند، میتواند متحد کند و گاهی میتواند یک کشور را زیر و رو کند.